در رابطه با این آیه مبارکه که انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، این های ضمیر له به چی برمیگرده؟ اصلا خود ذکر این که منظور قرآن باشه معلوم نیست، یعنی این از آیات متشابهاته. در بله. تفاسیر نوشته که منظور از ذکر امیر المؤمنین علیه السلام، در جای دیگر هم منظور از ذکر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. این ذکر منظور قرآن باشه دیگه کدام حدیث و روایتی نداره. اینو فقط به خاطر اینکه اینجا کلمه انا نزلنا آمده، به خاطر این میگن که این قرآن مجیده. اما خداوند متعال درباره اهل بیت علیهم السلام و درباره امیر المؤمنین علیه السلام هم کلمه انزال را به کار برده. اونها را ما به عنوان نور نازل کردیم، پیغمبر را امیر المؤمنین علیه السلام. لذا این که منظور از این ذکر اول قرآن باشد این معلوم نیست، مگر کسی که میخواد تفسیر به رأی بکند. و بعد و انا له لحافظون، این له ضمیرش به کجا برمیگرده؟ به ذکر برمیگرده یا به خود پیغمبر برمیگرده یا به امیر المؤمنین علیه السلام برمیگرده؟ اینا رو ما نمیدانیم، اینا معلوم نیست. لذا این آیه متشابهه. و بعد اگر حالا فرض هم بگیم به قرآن برمیگرده، بله خداوند متعال قرآن را نازل کرده و قرآن را حفظم کرده و حافظ آن صحابه نیستن. زید ابن ثابت نیست، ابوبکر و عمر و عثمان نیست. حافظ آن امیر المؤمنین علیه السلام، ائمه طاهرین علیهم السلام، امروز امام زمان علیه السلام. بلا شک اگر این آیه هم نبود، ما کاملا اعتقاد ما شیعیان امینه. اصلا در کتاب کافی یک بابه که هیچ کسی قرآن را آنجوری جمع نکرده که خدا نازل کرده مگر امیر المؤمنین علیه السلام. و این که اهل بیت علیهم السلام خزان وحی الله هستند، خزان وحی الله هستند، یعنی حافظین قرآن اونها هستند. و روایات زیادی داریم که اون قرآنی که امیر المؤمنین علیه السلام جمع آوری کرده نزد امام زمان علیه السلام موجوده.